چرخه کلاهبرداری در کشور اون یه چرخه موفقه. مثلا یه ذره تبلیغ کنیم آقا، همش میگیم کلاهبرداری بده، عاقبت بدی داریم، دروغه. اینجوری هم نیست. در کشور ما این چرخه بسیار موفقه. میگی نه؟ الان نشون میده. ببینید، یکی از شبکه‌های بزرگ کلاهبرداری رو کشور، شبکه با مدیریت جعفر جعفری که الان ساکن لس آنجلسه. اینا از مالزی، اینا دانشجوهای مالزی بودن. تو مالزی کثافتکاری رو یاد گرفتن، از اونجا جیب مردم زدن. تقریبا از 17-18 سال پیش تا به امروز. یه مدت دبی بودن، یه مدت هم ترکیه بودن. در ترکیه که بودن، پلیس ترکیه با اینا برخورد کرد. نمیدونم خبرای وب آموز اگه دنبال کنید میبینید. ما چیکار می‌کردیم؟ اول از همه ما چیکار می‌کردیم؟ مثلا اینا یه درد بگم یه ذره. تو کانال وب آموز اگه جعفر جعفری رو سرچ کنید می‌بینید جعفر جعفری. بس بریم سراغ اولین مطلبی که ما اینجا کار کردیم. یه روزی مسابقات دربی بود، طرح لباس درس کرد بیرون. این مطلب وب آموزه. ببینید داریم در مورد چه تاریخ صحبت می‌کنیم؟ 26 مارس 2019 صحبت می‌کنیم. پیراهن دربی مملکت در اومد، روش تبلیغ ایتوسی ویتوسی بود. 2 تا توکن کلاهبرداری، یه شبکه کلاهبرداری که سالها رو مملکت داشتن فوکوس میکردن، تبلیغشون لباس دربی بود. چجوری دارید مبارزه میکنید آقا؟ کجایین شما؟ خوابین؟ بی‌انصافا، لعنتی‌ها، چی بگیم بهتون؟ چیکار دارید میکنید؟ ما شروع کردیم در مورد اینا نوشتن تو این تاریخ. چند تا بچه زرنگ بودن که اینا همه مالزی تحصیل کرده بودن. سورنا یوشیزاده، بابک کاظمی، جعفر جعفری و دار دستشون. مدلای مختلف هم اینا جیب مردم زده بودن با اسامی مختلف. اسامی که انتخاب کرده بودن مختلف بود، متنوع بود. مثل چی؟ یونیفانز، ای ترید، ورلد وای انرژیش خیلی معروفتر بود که تا ترکیه هم اومد. ادرو و اسامی دیگه، هر اسمی به دهنشون میرسید درست میکردن، با روش هرمی جیب مردم رو میزدن. یونیفارمز رو توی وب آموز سرچ کنید اطلاعاتشو میبینید. من یه ذره میرم جلوتر، میخوام برسم به خبر ترکیه. پلیس ترکیه توی تاریخی یه شبکه‌ای رو در ترکیه بازداشت میکنه، نه به خاطر مردم ایران ها، چون قماربازان که ترکیه بازداشتشون نمیکنه، به این دلیل که این شبکه آروم آروم مردم ترکیه رو هم جذب کرده بود. فقط بر اساس اسناد پلیس یکی از پنتهاسای اینا ماهی 23,000 دلار اجارش بوده، یه دونه از پنتهاساشون، که پلیس فکر میکنم یه چند تا عکس خوشگل از زندگی اینا گذاشته بود. من خبر حریت رو واسه شما میذارم. خب جورج اندی، چرا ما اسم اینا رو باید تو ایران بشنویم دیگه؟ یارو من کلاهبرداری از مردم ایران نکرده، الان با جعفر جعفری و سورنا یوشیزاده و اینا رو ما تو ایران بشناسیم دیگه. درسته؟ از ما داره کلاهبرداری میکنه دیگه. ما که 24 ساعت صدا سیما خانم برمیداره میاره که اعتراف اجباری میگیره و همه رو به خاطر مردم داره میکنه دیگه. مگه این کار واسه مردم نمیکنه؟ شبکه‌های فساد و نمیدونم شبکه‌های ضد مردم و نمیدونم اینایی که مسیح علی نژاد و این داستانا دیگه. درسته؟ مگه صبح زوشم اینا نمیبینیم؟ خب چرا کلاهبردارا نمیبینیم؟ چی اینا نمیبینیم؟ چرا نمیبینیم؟ این خبر ترکیه است. یکی از خبرهای ترکیه است. چرا این خبر مهمه؟ به خاطر اینکه پلیس ترکیه اینجا یه لیست منتشر کرد از این شبکه. من خیلی سریع میرم سراغ لیسته. بذار ببینم میتونم اینو فلیپش کنم. آره. تو این لیست شما یه سری اسم میبینی. اسما چی میگه؟ نفر اول سید جعفر جعفری، بعدی سید محمد صالح جعفری، یعنی خانواده آقای جعفری. خانواده آقای جعفری بودن و یه سری گروه دیگه. اینا افرادی بودن که جیب مردم رو تو این شبکه ورلد وای انرژی در ترکیه میزدن. یعنی تایمی که ترکیه بودن اسم شبکهشون ورلد وای انرژی بوده، انرژی کیهانی. خب حالا یه نکته داره. نکتهش اینه که بریم ببینیم که جعفر جعفری کلاهبردار، خب این که پلیس ترکیه اعلام کرده جورج اندی، پس باید ما دیگه کلی خبر ازش داشته باشیم دیگه. درسته؟ جعفر جعفری کلاهبردار، ما الان باید خبرهای ایران دیگه کرکونده باشن. درسته؟ من میذارم جعفر جعفری کلاهبردار،
اولین خبری که شما میبینید وب آموزه. هیچکی ننوشت، هیچ. متنهاییم. کلاهبردار سید جعفر. بعدی یه سری دیگه هستن میبینیم، یه سری تو فیسبوک مال باخته ها این منوبر یه قرایی زدن، ولی شما خبر نمیبینی. آقا بیا این نیوز، BBC خبر زده، اسم اینا رو نیاورده. بازداشت 8 ایرانی در ترکیه به اتهام کلاهبرداری. اینجا ببینیم اسم میبینیم این افراد 100 میلیون دلار از 60 نفر اتهام، یکی از اتهاماتشون بوده. 8 نفر اسم شرکتشون انرژی کیهانی بوده، نمیدونم جلب اعتماد کلاهبرداری پانزی کرده، هرمی پانزی بوده. خب اسم میبینیم ما اینجا نه، هیچ اسمی وجود نداره. اینم BBC، هیچ اسمی وجود نداره. تنها جایی که شبکه کلاهبرداری که 17 سال جیب مردم ایران رو زده اسمش آورده ترکیه است. برید سرتون رو بذارید بمیرید آقای مسئولین، گل بگیرید سردرتون رو، خجالت بکشید. یارو با 70 روش سامورایی جیب مردم ایران رو زده، هیچ کی اسمشو نمیدونه، فقط مال باخته ها میدونن. گروه دارن یک کله از صبح تا شب هماهنگ میکنن، برن زیر پستاش فوش بنویسن. چه میدونن باید چیکار کنن؟ چیکار باید بکنن جز اینکه برن فوش بنویسن؟ این مرمر کاری از دستشون بر نمیاد. این کل کاری که بلدن اینه که میرن تو کامنت های یارو فوش بنویسن. الان کجاست جعفری جورجندی؟ الان بهتون میگم، میخوام به اونجا برسم. بیا درد دل مال باخته از ترکیه تا مالزی. صدور کیفرخواست 1200 سال زندان برای این شبکه. این بخشی از عکساشونه. اینم صحنه صحبت کن. نسترن و باباش. این باباشه که داره میاد پایین، نمیدونم میبینید یا نه. آره این بابای آقای جعفر جعفریه که داره از اونجا صحبت کن. نسترن کجایی؟ نسترن خوش اومدی آقای جعفری. احسن. سید محمد جعفری میگوید هیچ اطلاعی از کار بچه‌هایش نداشته، اما در کیفرخواست او و پسرانش جعفر و جواد و احسان متهمند که سرحلقه شبکه کلاهبرداری بودند. یکیشان به آمریکا و دیگری به کانادا گریخته. برادر کوچکتر هم همراه با پدر دستگیر شده. الان این گزارشی که شما دارین میبینید حتی فارسیش تو سایت BBC نیستا، یعنی حتی تو کانال BBC هم که بود پاک شده. یعنی شما ببین اینا چقدر قدرتمندن و چقدر تهدید میکنن این رو با نامه‌های قضایی، و این رسانه ها بسیار حساسن به این موضوعات، اصلا وارد این پرونده نمیشن. یارو 2 تا نامه وکیلش میزنه اینا شل میشن، ولی خبر مال BBC دیگه، رفته از خبر خود BBC نیستا، BBC فارسی نیستا. این خبر رو شما مدیون ترکیه ای گل بگیرن سردر تمام ادعای 2500 ساله ما رو که ما نشستیم ترکیه برامون یه کاری بکنه. خب اینها در ترکیه زندگی اشرافی و افسانه‌ای داشتند. اینجا در طبقه های 49 و 50 برج سفایر در استانبول پنت هاوسی کرایه کرده بودند. ماهی بیش از 20,000 دلار. ویلاهای گران قیمت خریده بودند. با عکس‌های ماشین‌های شیک و سفر با هواپیماهای اختصاصی در فضای مجازی فخر می‌فروختند. ایرانlı سعادت زنجیره. خانواده جعفری که گویا پیشتر در مالزی و دبی هم چنین سوابقی داشتند، شرکتی به نام Worldwide Energy معروف به انرژی کیهانی در انگلستان به ثبت رساندند که هدفش تولید انرژی پاک اعلام شده بود. 2 شرکت هم در ترکیه که به جویندگان تحصیل در غرب خدمات میدادند. سهام هم میفروختند. $5,000 عمدتاً به ایرانیان ساکن در ترکیه با این وعده که ماهی 10% سود دریافت می‌کنند. برخی شاکیان پولهای کلانی پرداخته بودند. برخی حتی نقدینگی چند صد هزار دلاری به اینها سپرده بودند. Arkadaşımız $460,000. 10.000 مرداد آقای فرهمند اینا در ترکیه رفته زد کرد. خب ببینید ترکیه به خاطر ما این کارو نکرده و الان شما مصاحبه رو دیدی، یکی 20 میلیون دلار نمیدونم فلان. اینا ترکن، یه سری قربانی ترک داشته. ترکیه هم تعارفی نداره، کارشو داره درست انجام میده، خیلی بهتر از ما داره عمل میکنه. رفته با این شبکه برخورد کرده، پدرشون هم در آورده، یارو هم متواری شده رفته. خب
بابک نمیدونم کدوم گوری رفت، جعفرم که اومد آمریکا، سیتیزن آمریکاست جعفر، و ما اینو بازنشر کردیم تو وب‌آموز. خب نمیدونم وب‌آموز چجوریه که هر پدر سوخته ای هم تو وب‌آموز هست، خدا رو شکر مسئولین که وب‌آموز رو نمیخونن، ولی پدر سوخته ها به خودتون نگیرین. دله دزدا 24 تو وب‌آموز خوابیدن. خب جعفرم همون از اونجا که 24 تو وب‌آموز احتمالاً 3/6 زده که ما داریم در موردش میگیم، شاید اینجا هم باشه. بعدن هم براش برنامه خیلی رنگینی دارم، تا جون دارم حتما این کارو میکنم. وکیلش با ما تماس گرفت، وکیلش منو تو آمریکا تهدید کرد که آقا ما یه وکیلی داره که نوشت چی؟ نوشت که آقا جان شما در مورد این بابا دوتا صحبت کردیم، ما میدیم هشتگ تو پشتگ میکنیم، ازت شکایت میکنیم، خارخشتگ تو یکی میکنیم. منم گفتم که برید هر غلطی که نکردید و میتونید بکنید برید بکنید. الانم دارم اینو میگم، حتما برید هر غلطی که میتونید بکنید و بکنید. آره ما اینو نوشتیم، این یارو هم دیگه حرفی نزد، رفت و دوباره یه داستان دیگه ای شد. ما دوباره در مورد اینا نوشتیم، دوباره وکیل این دفعه نامه زد که ایها المسلمون، تو مثل که آدم بشو نیستی. این نامه بعدیشه، چند ماه بعدی، فکر کنم تقریبا 6-7 ماه بعد زد. این نامشه. تو نامه گفته فلانی دیر محمد جورجندی recently محمد جورجندی زرزر in the telegram defaming، نمیدونم کلاینت با غیرت ما رو شما دیفیم کردی آقا جورجندی، مثل که آدم بشو هم نیستی. میگه که شما از سال 2019 این بابای ما رو به یه سری نمیدونم جرایم فلان وصل کردی. آقای جعفری دیساید نات اون موقع نمیخواسته که بیاد سراغت، ولی گفته که اصلا ارزشی نداره، it was not نمیدونم worst فلان. خب ولی حالا که دیگه زرزر رو زیاد کردی ما حتما میایم سراغت. very truly yours. منم جوابشو چی دادم؟ گفتم برو هر غلطی نکردی بکن. اینم لینک حریت، سایت پلیس ترکیه، اسم این پدر سوختم اونجا پررنگ اومده. یعنی من نتونستم در خاک امریکا به سندی در خاک ایران ارجاع بدم. میخوام بگم بدبختیتون رو میخوام بگم، بدبختیمون رو میخوام بگم. یعنی من نتونستم به یه رسانه داخل کشور ارجاع بدم، نتونستم به سایت پلیس یه وانتد لیستی در سایت پلیس ارجاع بدم. من رفتم به خبر سایت ترکیه ارجاع دادم که هر غلطی میخوای بری بکن. اینم سایت حریت، من بر اساس اون نوشتم. امروز جعفر کجاست؟ عاقبت رو میخوایم ببینیم و با هم بریم. میخوام بهتون بگم که عاقبت این که دنبال این کثافت کاریا باشید 140-50 ضرب شلاق و زندانه، کسی هم برات دست نمیزنه، دل دزدام میگه کله دنبالتن. ولی اگه مثل جعفر 17-18 سال جیب مردم بزنی میشی چی؟ مستر جعفر آفیشال. آقا جعفر آفیشاله. چیکار میکنی جعفر آفیشال؟ به به، خوشتیپ، خوشیکل. ببین $1,000,000 رو زده و تیپه رو زده و تیک اینستاگرامش هم گرفته و 1.4 میلیون فالوور هم داره و تبدیل شده به انترپرنر. چی میگن؟ چی میگی جعفر؟ It's all about a zone, which we are creating for ourselves. This is a success zone we are in right now, or is a failure zone, or is a process of development zone. بریم سراغ بیزنسش. یه شرکت هم تو امریکا زده به اسم نمیدونم چی بلگول، نمیدونم هلست، نمیدونم کی این مواد تکمیلی نمیدونم چی میفروشه. سر ما رو گنده. خلاصه حالش خوبه. خواستم انظر حالش بهتون بگم. یه خونه هم تو بیولی هیلز داره. این ور خونه وایسی، اون ور خونه رو نمیبینی. این دزده، کلاهبرداری کرده. میتونی کلاهبرداری کنی، ولی ما اینقدر بدبختیم که حتی یه خبر تو کشور علیه این بابا نداریم.
الان جعفر جعفری رو حتی به فارسی که شما سرچ کنید یه خبر نمیدید. من براتون سرچ کردم، حتی ترکیه میزنه همین بی‌انصافانه میزنن. یعنی ترکیه بزنه اینا بگن آقا ما بر اساس خبر ترکیه زدیم، اونم نمیدونی. این وضع ماست. جعفر جعفری سر و مر و گنده شده، جعفر جعفری شده چی؟ مستر جعفر آفیشال، صدها میلیون دلار پول مردم زده و امروز هم یه بیزنس خوشگل تو آمریکا واسش راه انداخته دیگه، داره زندگی نرمال خودش رو ادامه میده. این است عاقبت کلاهبرداری از مردم ایران برای کشوری که صاحبینش یا فاسدن یا فشلن یا بی‌مسئولیتن یا هر چی که هستن، برایندشون اینه. امروز دنبال 4 سانت موی مردمن که اسلامشون در خطر نیفته، شل نشه یه وقت خدایی نکرده، ولی یارو چندین بیلیون دلار پول قمار جابجا میکنه سالی. خودشون میگن 2 بیلیون دلار پول قمار از کشور داره خارج میشه، ولی گشت ارشاد میذارن که روسری تو درست کنن. چرا؟ چون بی سوادن، چون فاسدن، چون فشلن. من اینو خیلی جدی به شما میگم، نیازی هم به گفتن من نیست. هر کسی به اندازه درک و فهم خودش امروز فهمیده که وضعیت کشور چیست. من تو آمریکا ننشستم حرف بزنم، در دادگاه ایران هم رفتم اسنادم رو ارائه کردم، برای همه پرونده‌های وب‌آموز این کار کردم و شما دیدید که این چرخه چقدر فشله و دیدید که اون سیستم چجوری داره کار میکنه، اون تیکش، و دیدید که برنده کلاهبرداره. چه تو این پرونده چه تو پرونده میثم شکری ساز. از شما خواهش میکنم اگر فکر کردید که وب‌آموز خوب بوده تا امروز، همچنان ما امید داریم روی یه سری از پرونده ها که حداقل این آدم ها شناخته بشن برای یه گروه بیشتری. از مالباخته های جعفر جعفری خواهش میکنم که مطلبی در مورد جعفر جعفری بنویسن، به جای غر زدن و کامنت گذاشتن و توییت گذاشتن و نمیدونم فلان و فلان اینا که هیچ کدومشون بلد نیستن، یه مطلب بنویسن. همون کاری که ما با فرزین فرد کردیم با اینم میکنیم. در سایت وب‌آموز این مطلب رو به 2 زبان منتشر میکنیم، اسنادشو میذاریم. این آدم رفیقاش در امریکا نمیدونن که این کلاهبرداره، حداقل یه ایجاد شرمساری براش میکنه. رفیقاش اسمشو توی گوگل سرچ کنن به اون سایت میرسن. هیچ غلطی هم نمیتونه بکنه. من بهتون تضمین میدم که هیچ غلطی نمیتونه بکنه در امریکا، هیچ غلطی نمیتونه بکنه. من پاش وای نیستم، این هیچ غلطی نمیتونه بکنه. پس نگران اون قصه هم نباشید. در سایت وب‌آموز منتشر میشه، ولی برید بنویسید، شما برید بنویسید. من واقعا وقت نمیکنم، بنز کافی در موردش نوشتم، وقت نمیکنم. بذارید ببینم من عمل گذاشتم. آره خیلی شبکه گسترده، یعنی شبکه وردوای انرژی. اینم بذار ببینیم یه توضیح خیلی ریزی در مورد وردوای انرژی یه نفر داده. میخوام ببینم که مدل کلاهبرداریشون ببینید چیه. اومدن یه سایتی رو بردن بالا، این یارو رو گذاشتن اینجا که این ماکسیمالیان و نمیدونم ونتروس نمیدونم مدیر وردوای انرژیه، بیاید بخرید. باش یه کلاهبرداری پانزی بزرگی کردن که کل قصه جعلی بود. اینجا هم که عکسشون در امریکا میبینید، آقای بابک، جعفر جعفری و این لباس همراه با آرم وردوای انرژی دار دستشون. چی این بهتر آقا؟ 85 میلیون گوشت لخ افتاده اونجا، پولم که دارن، چرا هزینه زندگی لاکچری جعفر رو تو آمریکا ندن؟ صاحب هم که نداره، پلیسی هم که نداره، قوه قضایی هم که خوابه، منم که خوابم، اصلا هم که تیر نداره. بریم بکنیم دیگه. رسانه ای هم که نیست، رسانه ها 24 ساعت یارو انقلابیه تیغر تو اینجا جر داده بسته ریش گذاشته 10 من صبح زور شب مشکلش مسیح علی نجات. بی هزینه ترین کار دنیا، بی هزینه ترین کار دنیا، مسخره کردن پهلوی، رب پهلوی. این انقلابیه، این وطن پرست لعنتی. یعنی یه نوع اینا رو بگیر ببینم با چی کار میکنن. مراقب خودتون باشید و شبتون اینجا بخیر.